دوستان سلام، به کانال پارادوکسی لینک خوش اومدید. برنامه درخواست برخی از شما همراهای عزیز کانال پارادوکسی لینک. امروز می‌خوایم بریم به روزی که شهریار شاعر یکی از موندگارترین شعراشو سرود. البته این شعر مذهبیه. علی همای رحمت. این خاطره رو بر اساس خاطرات آقای علیرضا پوربزرگ وافی، یکی از کسانی که تا آخرین روزهای عمر شهریار در کنارش بوده، تبدیل به نمایشنامه صوتی کردیم. پس بشنویم خاطره امروزمون رو. اسم این ویدیو شهریار و علی همای رحمت. شهریار و علی همای رحمت. یک بار از استاد شهریار شأن نزول شعر علی همای رحمت رو پرسیدم. استاد میدونست من همه فرمایشات ایشونو حتی بدون ضبط صوت و نوت برداری ثبت و ضبط میکنم. با شنیدن این سخن آهی کشید و به فکر فرو رفت. منم مشتاقانه منتظر بودم. اطمینان داشتم اگه استاد کسالت نداشته باشه حتما جواب منو میده. دقایقی بعد استاد نگاهی به من کرد و سیگار دیگه‌ای روشن کرد و اینطور شروع کرد. اون روز در محل کار خیلی خسته شده بودم. به طوری که حتی از رفتن به قهوه خونی دروازه غار هم منصرف شده بودم. محل تجمع دوستان ما قبل از میدان فردوسی قهوه خونه‌ای تو دروازه غار بود. میخواستم به منزل برم و ساعتی استراحت کنم. اما در منزل پنیر نداشتم و باید اول به میدون مولوی میرفتم و پنیر میخریدم. پنیر رو مثل همیشه از یه مغازه خاصی میگرفتم و به قول صاحب مغازه دائمی ترین مشتریش بودم. اگه این همه روی پنیر تاکید دارم به خاطر اونی که پشتوانه غذایی من در منزل بود. یعنی هر وقت غذا نمیپختم یا عجله داشتم و یا حتی مشغول نوشتن و خوندن بودم، با یک لقمه نون و پنیر خودم رو سیر میکردم. خلاصه با تنی خسته به مولوی رفتم و پنیر خریدم. خسته تر از قبل خودم رو به منزل رسوندم. ساعتی دراز کشیدم. از خواب خبری نبود. بلند شدم و کتابی برای مطالعه برداشتم. احساس کردم دل و دماغ مطالعه هم ندارم. با خودم گفتم بلند شم و برم قهوه خونه. احساس کردم یارای تکون خوردن هم ندارم. لحظاتم واقعا برزخی بود. یک ندای درونی به من میگفت که گم شده ای دارم. ولی نمیدونستم چیه. اون شب تا صبح مثل مارگزیده ها به خود پیچیدم و خوابم نبرد. بدنم داغ شده بود ولی اصلا توان نداشتم. روز بعد به امید اون که ساعتی بخوابم سر کار نرفتم. باز هم همون وضعیت رو داشتم. گویی انقلاب نهانی در درونم شکل می گرفت. اون روز هم به خاطر آشفتگی و بیخوابی حتی به قهوه خونه هم نرفتم. احساس می کردم یک آتش درونی منو به سوختن و دیوانگی میکشونه. ولی باز هم در درونم عناصر مثبتی با این حس و حال در نبرد بودند و درون من جمع اضداد شده بود. شب رو با آشفتگی سحر کردم. در این مدت فقط چند لقمه نون و پنیر خورده بودم. بعد از ظهر روز سوم که وضو گرفتم و نماز خوندم، بعد از نماز دست به سوی آسمان بردم و گفتم بار خدایا، تو را به حرمت مولا علی منو از این وضعیت. دیگه نتونستم دعامو ادامه بدم. یه انرژی نامرئی و مقتدری منو به سمت مداد و کاغذ کشوند. بدنم داغ بود. مداد روی کاغذ میلغزید و این شعر اومد. علی همای رحمت، تو چه آیتی خدا را که به ما سوا فکندی همه سایه هما را. دل اگر خدا شناسی همه در رخ علی بین. به علی شناختم من به خدا قسم خدا را. شعر به روانی جاری می شد و من هم می نوشتم. بروی گدای مسکین در خانه علی زن که نگین پادشاهی دهد از کرم گدا را. با نوشتن هر بیت کمی به آرامش می رسیدم. احساس می کردم که این اشعار رو در 3 روز گذشته بارها در درون ناشناختم تکرار می کردم. ولی در عمل اولین بار بود که این اشعار غریب و آشنا رو روی کاغذ می نوشتم. بالاخره نوشتن شعر تمام شد. آرامش به وجودم برگشت. شعر رو مرور کردم. بعضی ابیات خیلی زیبا می نمود. به جز از علی که آرد پسری ابوالعجایب که علم کند به عالم شهدای کربلا را. احساس کردم که این اشعار بخشی از روحم بود که در این چند روز اسیر و بعد آزاد شده بود. مداد و کاغذ رو زمین گذاشتم و با آرامش تمام
سر به بالین گذاشتم و خوابیدم. وقتی بیدار شدم از تلخی 3 شبانه روز بیخوابی اثری نبود. روحم و جسمم آروم بود و احساس می‌کردم که به یه غیر ممکن دست یافتم. اون روز هم برای رفتن به اداره خیلی دیر شده بود. شعر رو برداشتم و چند بار مرور کردم. در دل به خود گفتم که این شعر خیلی فراتر از قدرت شعری منه. بلافاصله اون شعر رو که به نظرم گوهر گرانبهایی می اومد در 6 نسخه پاک نویس کردم. 1 نسخه در لای لحاف تشک، 1 نسخه در بین اشعار پاک نویس شده، 1 نسخه در جیب پالتو و 1 نسخه رو هم همراه خودم برداشتم و زودتر از قرارهای همیشگی خودم رو به قهوه خونی دروازه‌قار رسوندم. راستش میخواستم هرچی زودتر این شعر رو برای دوستان شاعرم بخونم. دوستان شاعر من شاعرای بزرگی بودند، مثل ملک و شعرای بهار، پژمان بختیاری و دیگران. وقتی وارد قهوه خونه شدم هنوز هیچ کدوم از دوستام نیومده بودند. من تو محل همیشگی منتظر نشستم. تو این حال 1 نفر وارد قهوه خونه شد. با مسئول چای صحبت کرد. مسئول چای منو نشون داد. اون شخص به طرف من اومد. ظاهر متشرعی داشت. بعد از سلام و احوالپرسی خطاب به من گفت: من از طرف آیت الله مرعشی نجفی اومدم و پیامی برای شما دارم و پیامشو اعلام کرد. من در جواب گفتم ایشون پسرعموی من هستند. استاد شهریار به سادات و سیدها پسرعمو میگفت. من در جواب گفتم ایشون پسرعموی من هستند. ولی اون عالم و محقق چه کاری با من شاعر داره؟ اون شخص اظهار بی‌اطلاعی کرد. من هم به قول معروف سبک سنگین کرد و تصمیم گرفتم همراه ایشون به قم برم. به مسئول چای قهوه خونه هم موضوع رو گفتم و از ایشون خواستم به دوستان اطلاع بدن که نگران من نباشند. مخصوصاً که چند روزی هم به اونجا نیومده بودم. بیرون کافه اتومبیل بنز قدیمی گازوئیلی پارک شده بود. ایشون در رو باز کردند و سوار شدیم. بلافاصله ماشین رو روشن کردند و با هم به قم رفتیم. رسیدیم قم. وقتی وارد منزل آیت الله شدیم، بعد از عبور از چند اتاق و سرسرا به درب اتاقی رسیدیم که نفر همراه من از من خواست همونجا منتظر بمونم و خودش در زد و داخل شد. لحظاتی بعد آیت الله مرعشی نجفی با لباس غیر رسمی بدون عمامه و عبا در جلوی من ظاهر شد و سلام علیکم روبوسی جانانی رد و بدل شد. بعد آقای مرعشی گفتند: شاعر عزیز، شعرت رو بخون. من در اون ایام هر شعری می نوشتم در روزنامه ها چاپ می شد و دهان به دهان می گشت. در دل گفتم حتما حضرت آقای مرعشی هم عاشق شدند و از من یه شعر عاشقانه می خوان. به همین دلیل گفتم کدام شعر رو می فرمایید؟ آقای مرعشی گفتند: علی ای همای رحمت تو چه آیتی خدا را. با شنیدن این شعر پاهام لرزید. اصلا یادم رفته بود که این شعر رو نوشتم. من این شعر رو برای احدی نخونده بودم و میخواستم امروز تو قهوه خونه برای دوستانم بخونم. در حال افتادن بودم که آقای مرعشی دست منو گرفت. گفتم: آقا، من این شعر رو برای احدی نخوندم. تازه دیشب نوشتم. شما از کجا میدونید؟ آقای مرعشی گفتن دیشب در عالم رویا در مجلسی در محضر پیامبر گرامی این شعر خوانده شد. من هنوز حیران و سرگشته بودم که آقای مرعشی من رو داخل کتابخونه برد و در حین پذیرایی مختصر داستان رویای صادقانه‌شون رو گفتند و از من خواستند همراه ایشون به مسجد بریم. در بین نماز ایشون بلند شدند و منو به نمازگزاران معرفی کردند و از من خواستند که اون شعر رو بخونم. من هم برای اولین بار این شعر رو در مسجد آیت الله مرعشی نجفی برای نمازگزاران خوندم. علی ای همای رحمت تو چه آیتی خدا را، که به ما سوا فکندی همه سایه هما را. دل اگر خدا شناسی همه در رخ علی بین، به علی شناختم من به خدا قسم خدا را. به خدا که در 2 عالم اثر از فنا نماند، چو علی گرفته باشد سر چشمه بقا را. مگر ای سحاب رحمت تو بباری ار نه دوزخ، به شرار قهر سوزد همه جان ما سوا را. برو ای گدای مسکین در خانه علی زن،
که نگین پادشاهی دهد از کرم گدارا. به جز از علی که گوید به پسر که قاتل من، چو اسیر توست اکنون به اسیر کن مدارا. به جز از علی که آرد پسری ابوالعجایب، که علم کند به عالم شهدای کربلا را. چو به دوست عهد بندد ز میان پاک بازان، چو علی که میتواند که به سر برد وفا را. نه خدا توانمش خواند نه بشر توانمش گفت، متحیرم چه نامم شه ملک لافتی را. به دو چشم خونفشانم هله ای نسیم رحمت، که ز کوی او غباری به من آر توتیا را. به امید آن که شاید برسد به خاک پایت، چه پیام ها سپردم همه سوز دل صبا را. چو توی غذای گردان به دعای مستمندان، که ز جان ما بگردان ره آفت قضا را. چه زنم چو نای هر دم ز نوای شوق او دم، که لسان غیب خوشتر بنوازد این نوا را. همه شب در این امیدم که نسیم صبحگاهی، به پیام آشنایی بنوازد آشنا را. ز نوای مرغ یاحق بشنو که در دل شب، غم دل به دوست گفتن چه خوش است شهریارا. استاد شهریار معمولاً در تعریف خاطراتش اشک میریخت. ولی این بار چشماش برق میزد و با انرژی خاصی صحبت میکرد. وقتی خاکستر بلند سیگار استاد به روی فرش افتاد، تازه متوجه شدم که استاد در حین تعریف این ماجرا حتی یک پک هم به سیگارشون نزدن. خود استاد هم نگاهی به سیگار تموم شده در لای انگشتای خودش کرد. اونو تو زیر سیگاری خاموش کرد و سیگار دیگه ای روشن کرد. نگاه دیگه به صورت استاد انداختم. احساس کردم که استاد تو اون لحظات شیرین غرق هستند. میخواستم سوالی بکنم، ولی حیفم اومد اون لحظه شیرین رو از استاد بگیرم. دقایقی بعد خود استاد لب به سخن گشود. اون شب آقای مرعشی منو به یه پرس کباب معروف قم مهمون کرد. بعد از شام هدیه هم به من دادند و همون بنز منو تا تهران و درب خونم رسوند. گفتم استاد این شعر شما کی به نجف رسید؟ استاد گفت اون موقع که مثل حالا ارتباطات نبود، ولی در یک فاصله زمانی کوتاه به حرم امام علی آویخته شد. بعدها شنیدم که یکی از خطاطهای اصفهان اونو نوشته و در حرم نصب کرده. لازم به توضیحه که من بعدها فهمیدم این شعر به خط استاد حبیب الله فضائلی نوشته و به حرم اهدا شده. البته در اصفهان خدمت استاد حبیب الله فضائلی رسیدم. حتی یک بار با هادی شهریار، پسر استاد شهریار، خدمت این استاد گرانقدر که کتاب ارزشمند اطلس خط هم از آثار ایشونه رسیدیم. دوستان در اینجا به انتهای این ویدیو خاطرمون میرسیم. ویدیوهای ما رو با دوستای خودتون در میون بگذارید. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.